فرمودی و شورانگیز و دانش خیز و گوهر ریز، از خاورش هموار خورشیدت نور افشان و در باخترش ماهی تابان نمایم. کشورش مهر پرور و دشت بهشت عصایش پرگل و گیاه جان پرور و کوهسارش پر از میوه تازه و تر و چمنزارش رشک باغ بهشت. هوشش پیغام سروش و جوشش چون دریای ژرف پر خروش. روزنگاری بود که آتش دانشش خاموش شد و اختر بزرگواریش پنهان در زیر روپوش. باد بهارش خزان شد و گلزار دلربایش خارزار. چشمه شیرینش شور گشت و بزرگان نازنینش آواره و در بدر هر کشور دور. پرتوش تاریک شد و رودش آب باری. تان که دریای بخششش به جوش آمد و آفتاب دهش در دمید. بهار تازه رسید و باد جان پرور وزید و ابر بهمن بارید و پرتو مهر پرور تابید. کشور بجنبید و خاکدان گلستان شد و خاک سیارش که بوستان گشت. جهان جهانی تازه شد، آواز بلند گشت. دشت و کوهسار سبز و خرم شد و مرغان چمن به ترانه و آهنگ همدم شدند. هنگام شادمانی است، پیغام آشنایی است، بنگاه جاودانی است. بیدار ای پروردگار بزرگوار، حال انجمنی فراهم آمده و گروهی هم داستان گشته که به جان بکوشند تا از باران بخششت بهره بیاران دهند و کودکان خود را به نیروی پرورشت در آغوش هوش پرورده رشک دانشمندان نماید. آیین آسمانی بیاموزند و بخشش یزدانی آشکار کن.
کنم. پس ای پروردگار مهربان، تو پشت و پناه باش و